به نام راستی و با درود خدمت شما شنوندگان گرامی. شعر ای زن سیامند مینه‌زاده. ای زن چو سرآغاز همه هستی تو باشی، بر ملک جهان شادی و سرمستی تو باشی. هر دم که برآری نفسی در دل هستی، بر غم ز نبودن در دروازه ببستی. در عرش خدا اختر و مه چون بی شمارند، اینجا به زمین چون تو فقط یک به هزارند. اندر رخ اگر می نگرم زاویه ها را، گر می طلبد روز و شبم ثانیه ها را. اندیشه اگر می برم اندر رخ زیبا، گویی ز بهشت آمده آن یار فریبا. چون در آتش جویش اسرار تو بودم، در خود بنهفتم ز تو هم بود و نبودم. از زلف سیه چون تله گر می کندم صید، آزادی من می نبود بسته به یک قید. ابرو چو کمند تیر مژه باردم ارگاه، در میکده چشم تو مستم چو به دلخواه. آن مستی چو گیرد دل از آن لعل لبانت، دندان سپید زینت آن غنچه دهانت. بر شرم و حیا مهر و وفایت چو ببالم، از عشق و امید تا به ابد گشته خیالم. ساغر چو از آن دست لطیفت چو گرفتم، زان بوی خوشت تا به سحر لحظه نخفتم. آن رنگ و لعابی که به رخسار تو دیدم، صد بوسه از آن گونه گلگون تو چیدم. از قامت زیبای تو در خانه بختم، چون شاه جهان بی غم و لم داده به تختم. ای محرم راز ساز و نواز پاره عمرم، از خود بنما تا به ابد مستی و خمرم.